الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. فی الکافی عن الصادق علیه السلام: من اصبح لا ینوی ظلم احد غفر الله له ذنب ذلک اليوم. خیلی وعده بزرگ و مهمی است. می‌فرماید کسی که صبح می‌کند در حالی که نیت ندارد که به کسی ظلم کند، باید اینجور بفهمیم که یعنی نیت دارد که به کسی ظلم نکنه، بناش بر اینه که به کسی ظلم نکنه در طول روز. این آدم غفر الله له ذنب ذلک اليوم، خداوند همه گناهان این روز رو از او میبخشاید. اگر چنانچه انسان از اول صبح بنا رو بر این بگذارد که ظلم نکنه، این همون مراقبه است که اهل سلوک دستور میدن ها. میگن اول روز تصمیم بگیرید جداً و عزم کنید بر این گناه نکنید. این همین گناه نکردن، عمده گناهان همیناست. آخر روز هم از خودتون محاسبه کنید، نگاه کنید ببینید از صبح تا حالا به این وعد خودتون به خودتون و عهد خودتون با خودتون عمل کردید یا نکردید. این همونا که از اول روز انسان بنابر این داره. خدای متعال پاداش میده به این آدم. پاداشش هم این است که گناهان او رو بیامرزه. یعنی اگر گناهی کرد که لغزشی از او بود، این رو خدای متعال میامرزه. اون وقت استثناء کردن ما لم یسفک دمن. بله، اگر در این روز سفک دمی بکنه، این دیگه نه، این قابل آمرزش نیست. او یأکل مال یتیم حراما، اگر مال یتیمی رو هم تصرف کند، غصب کند، اینم نه، اینم خدای متعال اینه نمیبخشه. که مرحوم ملا صالح مازندرانی در حاشیه اصول کافی میگن این دوتا نمونه است از حقوق الناس، افراد اکمل از تعدی به حقوق الناس است، سفک دم و اکل مال یتیم. و الا همه حقوق الناس همین جوره. یعنی اگر در طول زمان، در طول روز با این عهدی کرده است، اگر چنانچه کاری نکند که تجاوز به حقوق مردم باشد، عمدن خدای متعال از او میگذرد بقیه گناهان را. صفحه 718.